زیاد سوال پرسیده میشه که دکتر صاحب چطور ما بتانیم که زود انزالی خود بدون دوا تداوی کنیم؟ امروز در این سگمنت ما میخوایم بیشتر از 10 راهکار خانگی که شما خودتان میتونین ایره پیش خود عملی بکنین براتون شرح بدم که در عرصه افزایش دوام انزال به شما کمک کرده میتونه. اینجا کابل افغانستان است. من دکتر قیس نگزاد هستم و شما بیننده و تعقیب کننده معتبرترین کانال طبی افغانستان چنل یوتیوب دکتر شما هستیم. امیدوار هستم دوستای عزیز که همتون از گزند روزگار در امان باشین و در کانون گرم خانواده‌تان زندگی مملو از صفا و صمیمیت را داشته باشین. عزیزای دل من، دوستای خوب من، زیاد سوال پرسیده میشه که دکتر صاحب چطور ما بتانیم که زود انزالی خود بدون دوا تداوی کنیم؟ از این دوای هیچ خوشم نمیاد. چه کارها را باید آدم بکنه که از نگاه رابطه جنسی سرتیفای و قانع باشه و دوام استعمال نکنه؟ پس به خاطر پاسخ ارائه کردن منطقی و طبی به این سوال شما این سگمنت را آماده کردیم. اگر میخواین آگاهی دوستای دیگه تان برش افزوده شوه این شریک بسازید. امروز در این سگمنت ما میخوایم بیشتر از 10 راهکار خانگی که شما خودتان میتونین ایره پیش خود عملی بکنین براتون شرح بدم که در عرصه افزایش دوام انزال به شما کمک کرده میتونه. اول، بدون شک یک فرد امکان داره که مشکلات مختلف را در انزال تجربه بکنه. یا یک فرد انزال دردناک می داشته باشه، یا یک فرد زود انزالی می داشته باشه، یا یک فرد دیر انزالی می داشته باشه، یا امکان داره که درای ارگازم داشته باشه، یعنی انزال میشه ولی چیز خارج نمیشه. این 4 مشکل معمولی است که در پروسه انزال شدن یا ایجاکولیشن پیش یک مرد امکان داره به وجود بیاید. زود انزالی تعریف های مختلف وجود داره برش، ولی در اصل تعریف زود انزالی از فرد به فرد فرق میکنه و در حقیقت منحصر به فرد است. کسی است دوام رابطه جنسیش 1 دقیقه دوام میکنه، خودش هم قانع میشه، طرف مقابل هم اشباع میشه و رابطه بسیار فرندلی و صمیمی هست و قانع میباشه. ولی یک فرد است که با وجود دوام انزالش 2 دقیقه 3 دقیقه است ولی سرتیفای نیست، قانع نیست، قبل از میاده که خودش میخواه انزال شده. پس تعریفی که از دید طبابت بر زود انزالی در اکثر مآخذ طبی وجود داره که دوام یک فرد قبل از این که میخواه، دوام انزال یک فرد قبل از این که میخواه انزال شوه، یا دوام انزال پیش یک فرد کمتر از 1 دقیقه دوام بکنه و ناشی از این جنجال پیشش ناراحتی عصبی، پریشانی، جگرخونی به وجود بیاید و حتی بعض اوقات این روابط را کمک سرد میسازه. فرد پیش طرف مقابل خود کم میایه، میگه دکتر پیش سیاسر خود سکه شدیم. اینطور یک معضله را استعمال میکنن در حالی که در روابط مشترک گپ سکه شدن مطرح نیست. باید دم و همدم یکی دیگه آدم باشه. قبل از این که مثلا به خودش میخواه انزال میشه، اینمی در کل تحت عنوان پریمچور ایجاکولیشن یا انزال قبل میاد مورد ارزیابی قرار میگیره. خب دوستای عزیز، این که وقت شما پیش دکتر میرین، دکتری که مثلا متخصص امراض جنسی است یا دکتر یورولوژیست، چه سوالا را از شما پرسان میکنه، چه پرسان جوان میکنه. سگمنت های متعدد در این مورد در یوتیوب ما نشر کردیم، کدام معاینات ضرورت است یا ما نشر کردیم. در اینجا فقط من میخوایم 10 راهکار اساسی کمک کننده را به خاطر حل معضله زود انزالی بدون دوا بر شما معرفی بکنم. پس خوب دقت بکنین و موضوع را نوت بکنین. نقطه اولی که تمام افرادی که زود انزال هستند باید مراعات بکنن او عبارت از تغییر در رژیم غذایی هست.
چه معنا؟ یعنی دایتری چنج یا تغییر در رژیم غذایی امکان داره در رفع معضله زودانزالی به شما کمک بکنه. پس نقطه اول تغییرات در رژیم غذایی خود بیارین. غذاهایی را بگیرین که حاوی مقدار زیاد مگنیزیم و زنک باشه. مثلا خسته کدو استفاده کنی، باید سویا استفاده کنی، باید ماست استفاده بکنی، باید بادام استفاده بکنی، باید لوبیا استفاده بکنی. کنجد اگر گیرت میایه بگی در پولی از او چاکلیت سیاه برات کمک میکنه. سیر جمع نخود، اینا حاوی مقدار زیاد زنک و مگنیزیم است و در تأخیر انزال و افزایش میل جنسی کمک کرده میتونه. دوم سپلمنت مکمل های مثلا دوایی و مکمل های غذایی که در ترکیب خود زنک داشته باشه، خصوصا سپلمنت هایی که در ترکیب خود حداقل 220 میلی گرم زنک یا جست داره. روزات تابلت وقتی که بگیره فرد امکان داره در تأخیر انزال برش کمک بکنه. نقطه سوم گرفتن بعض چیزایی است که منشأ گیاهی داره، مثلا گرفتن جنسنگ، گرفتن جینکو بیلوبا، کمی عطارای یونانی و مثلا به اصطلاح حکیما از اینمی تکنیک‌ها استعمال میکنن. نه، دواهای چینایی و گیاهای هندی وجود داره که توسط بعض حکیما و طبیبای یونانی که به مریضا داده میشه امکان داره که در تأخیر انزال و در تداوی زودانزالی رول داشته باشه، ولی باید ریسک و بنفیتش در نظر گرفته شود. اینطوری که مثلا گیاه را بخوری نه کانش معلوم باشه نه کیفش، جگر و گرده و معده تا حول باران بکنه. در ضمن از او اگر مثلا این معضله کمک به شما نکرد، راهکار دیگه عبارت است کالیماکس کنترل کاندوم هست. بعض کاندوما قسم طرحریزی شده که همون لاتکس یا لاستیکی که در این استعمال شده دبل است، بعضش مواد انستتیک در ترکیب خود می داشته باشه که امکان داره یک مقدار لذت پیش مرد کم بکنه، ولی در این تداوی زودانزالیش رول مثبت داشته باشه. شما شنیده باشین کال در فیسبوک ها بازارش خوب گرم است، مردم از این نان پیدا میکنه، کاندوم های تأخیر کننده. موزه کاکا رو ببینی که در غم نان و خشک نیست، میگه از این کاندوم بخرم چطور است؟ در افغانستان است. نه ببینی که یک نفر میگه چرا سگمنت های جنسی تهیه میکنی؟ باز اگر ما ویدیوی معده را پرتیم، سرطان معده را 1000 نفر میبینه، زودانزالی را 100,000 نفر میبینه. تنها اعتراض میکنیم. خوبه در قدر مایل به موضوعات جنسی که نیستین خیلی نبینید، متوجه هستین، ولی شما فقط چی میکنیم؟ اعتراض میکنیم. بنابراین کاندوم های تأخیری امکان دارد در تداوی زودانزالی پیش افراد اشخاص کمک کننده باشه. در پالی از او افراد اشخاص میتونن که میتود پاس اسکویز تکنیک را مراعات بکنه. در خود فردان باید سهم بگیره شریک جنسی شا. مثلا فرد در جریان مقاربت جنسی است، میفهمه که انزالش نزدیک است، باز توقف میته و آلت تناسلی وقتی که بیرون شد از طرف خودش یا شریک جنسی فرد نوک آلت تناسلی با یک فشار اندک فشار داده میشه تا اینکه قدمه انزال و ارگازم سیگنالینگش به مغز و حرام مغز تأخیر پیدا بکنن. این را به نام پاز اسکویز تکنیک میگن، ولی در اثنای فشار باید احتیاط شود که ضربه بیش از حد بالای آلت تناسلی نشه که رشته‌های اعصاب، اوعیه و عضلات را اوجا آسیب برسانه. شیوه دیگه که شما میتونین از استعمال بکنین عبارت است استاپ اند استارت تکنیک است. وقتی که مثلا فرد مقاربت جنسی خود کرد، میفهمه که اینال انزال میشه، حالا به ارگازم رسیده، قریب است که ایجاکولیشن انزال صورت بگیره، اینمیج است که استاپ میکنه. یک چند ثانیه دیلی یا تاخیر ایجاد میکنه، 15 الی 30 ثانیه یا بیشتر از او، بعد از او پس دوباره مثلا مجامعت را آغاز میکنه. این به نام استارت اند استاپ تکنیک میگن، یعنی شیوه شروع و توقف. راهکار دیگی که کمک کننده است عبارت از پلویک فلور اکسرسایزز است، یعنی تمریناتی که عضلات حوصله شما را تقویت میکنه. کدام تمرینات؟ تمرینای کیگل که در سگمنت دیگه تشریح کرده بودم. تداوی زودانزالی بدون دوا، یعنی تداوی زودانزالی بدون دوا، تماشا بکنین. در ضمن از او ماستوربیشن یا استمناء امکان داره پیش افراد کمک کننده باشه. مثلا یک نفر است میگه دکتر صاحب در جریان مقاربت جنسی اول این فرد خیلی زود انزال می باشه، میگه باز در دور دو دوام انزال من خوب است،
بنابراین نظر به اطلاعات طبی که وجود داره، منفی موضوعات مثلا که از لحاظ شرع چه معذرت‌های خود داره، خودارضایی و استمنایی که 1 الی 2 ساعت پیش از مقاربت جنسی صورت بگیره، این فرد را به دور 2 آماده میکنه. ولی یک چیز ما داریم به نام پست ایجاکولیتوری ریفرکتری پریود، یعنی بعضی کسا در 10 دقیقه بعد پس آماده میشن به دور 2 هم بستری، بعضی کسا در نیم ساعت، بعضی کسا در 2 روز. اگر مثلا فرد اینطور باشه که بسیار دیر پس دوباره به دور 2 مجامعت جنسی آماده شده، دیگه مجبور 2 روز بعد باز هم بستری بکنه. به مخاطب پیش کسایی که تیز پس آماده میشن، اگر نیم ساعت یا 1 ساعت قبل از مجامعت جنسی 1 مرتبه اینا استمنا بکنه، امکان داره دوام انزالشان در دور 2 فراختر و وسیع‌تر نسبت باشه. راهکار دیگه عبارت از دوری از همبستری بر یک مدت هست. مثلا افرادی که تیز انزال هست به عوض از اینکه در 1 هفته 2 مرتبه 3 مرتبه مجامعت داشته باشن، میشه که مثلا در 7 روز یا در 10 روز 1 مرتبه مقاربت جنسی داشته باشه. و راهکار آخر عبارت از بعض میتودها و گرفتن یک سری ادویه مالشی است که در عرصه تاخیر انزال کمک میکنه، که اکثر از اینا در ترکیب خود بنزوکائین و لیدوکائین می داشته باشه و به این مکانیزم تاثیر میکنه که سیگنالا را از جلد انتقالش به هرامغز، هرامغز به مغز و از مغز پس دوباره به عضلات به تاخیر مواجه میکنه، یعنی آلت تناسلی فرد را قرخت میکنه. اینا امکان داره به شکل جل باشه، اینا به شکل کریم باشه، اینا به شکل اسپری باشه، یا استفاده میشه 15 الی 30 دقیقه پیش از مجامعت جنسی گرفته میشه. امکان داره بعضی افراد اشخاص که تیزی حساسیت بکنن، خارج در جلد آلت تناسلی ایجاد شوه، آله تناسلی را لذتش کمتر بسازه و طرف مقابل را امکان داره که قرخت بسازه. بنابراین اینمی در راهکار را که من گفتم که استفاده از بعضی کریما و اسپریایی که وجود داره، استفاده از کاندوم های تأخیری، در پلی از او گرفتن زنک، گرفتن سپلمنت هایی که در ترکیب خود زنک و مگنیزیم داره، در ضمن از او میتودی که به نام پاز اسکویز تکنیک بود، میتودی که به نام شروع توقف بود، اجرای حرکت های کیگل، گرفتن بعض چیزای یونانی، ورزش منظم، آب کافی، در پلی از گرفتن غذایی که در ترکیب زیاد آنتی اکسیدانت داره از قبیل لیمو، نارنج و کینو و مالتا و غذایا، و استمنا و دوری از مجامعت بر یک مدت، یعنی تیز هم بستری نکردن. این تقریبا 10 شیوه است که فرد میتونه خودش این عملی بکنه. اگر اینمی راهکارا قناعت یک فرد را حاصل کرد، دوام انزالش را طویل ساخت، در رابطه جنسی هم خودش و هم طرف مقابل را سرتیسیفای و قانع کرده تانست، نیاز نیست که پیش دکتر صاحب مراجعه بکنه. ولی اگر اینمی در راهکار فیل میشه و ناکام میشه، باز مجبور است که دوای دکتر میفهمه، فیس دکتر میفهمه، نسخه از این مریض میفهمه و تداویای دوایی و جراحی میفهمه. اگر این 10 شیوه پیش شما نتیجه داد، هیچ ضرور نیست که پیش چیره خسته کن ما و امثال ما در معاینه خانه خسته کن بین. اگر نتیجه نداد، همو درد همو دوا. تا دار بعد الله حافظ.